میان رودان تا فرارودان درود ایرانیان. امروز با صفحه وسط دیگری هستیم، در خدمت شما هستیم در 16 بهمن 1402 برابر با 5 فوریه 2024. این صفحه وسط در حالی ضبط و خدمت شما تقدیم میشه که بحران خاورمیانه علارغم برخی توقف ها، آن چیزی که با آغاز جنگ 7 اکتبر در واقع شروع شده و هنوز بعد از 4 ماه ادامه داره، علارغم برخی کش و قوس ها و فراز و نشیب ها، به نظر میرسه که ابعاد جدیدی به خودش میگیره. حملات به پایگاه های گروه های موسوم به مقاومت اسلامی عراق در خاک عراق و سوریه با پاسخ این نیروهای شبه نظامی مواجه شده. شب گذشته دور جدیدی از حملات مشترک آمریکا و بریتانیا بر علیه مواضع نیروهای حوثی در یمن رو شاهد بودیم و البته همه اینها در شرایطی اتفاق میفته که آقای دیوید کامرون وزیر امور خارجه بریتانیا در تماس تلفنی با آقای امیر عبداللهیان وزیر امور خارجه ایران، اونگونه ای که وزارت خارجه بریتانیا میگه، مسئولیت اقدامات این گروه ها رو متوجه ایران کرده و بگویی که ایران هست که میبایستی هزینه رفتار این گروه ها رو پرداخت بکنه. این اتفاقات چه تأثیری بر رابطه بیش از 44 سال هست که قطع شده ایران و آمریکا خواهد داشت؟ رابطه این دو کشور رو به چه سمتی خواهد برد؟ رابطه ایران با بلوک غرب رو به چه سمتی خواهد برد؟ بریتانیایی که وزارت امور خارجه‌اش با بازگشت دیوید کامرون به کابینه به نظر میرسه که شکل جدیدی به خودش گرفته، به چه سمتی بریتانیا رو خواهد برد؟ به هر روی فراموش نکنیم بریتانیا کشوری است که هنوز در برجام هست و امکان استفاده از مکانیزم ماشه رو داره، مکانیزم اسنپک رو داره و همه این سوال ها رو امروز روی میز تحلیلمون قرار خواهیم داد همراه با آقای دکتر علی اکبر دارینی، کارشناس مسائل خاورمیانه در تلویزیون الجزیره و همینطور در فضای رسانه‌ای ایران که بسیار از ایشون در رسانه انگلیس زبان به ویژه شاهد حضورشون بودیم و دفاع از منافع ملی ایران. آقای دکتر دارین، بسیار خوش آمدید به برنامه خودتون صفحه وسط. فکر میکنید که اولا این تحولات به چه سمتی میره؟ آیا خاورمیانه با یک جنگ مواجه خواهد بود؟ یک جنگ تعیین کننده و سرنوشت ساز رو شاهد خواهیم بود؟ اونگونه که نتانیاهو مایل هست که آمریکا رو به رویاروی ایران قرار بده و به تعبیر معروفی یا مشهوری تا آخرین قطره خون آخرین سرباز آمریکایی با ایران به جنگ، یا اینکه خیر مدیریت تنش یا تنش کنترل شده بین ایران و آمریکا ادامه پیدا خواهد کرد؟ روزهای آینده چگونه می‌بینید؟ درود بر شما، سپاسگزارم از دعوتتون. خاورمیانه یک منطقه پرتنشی است که رویکرد دولت‌ها عموماً رویکرد رئالیستی است و در رویکرد رئالیستی باخت شما برد رقیب و باخت رقیب برد شما هست. دلایلش بسیار بسیار زیاده. خیلی میپرسن که چرا خاورمیانه با دیگر نقاط جهان اصلا متفاوته. به دلایل تاریخی، به دلایل گوناگون، خاورمیانه یک منطقه پرتنشی. اصلا پس از فروپاشی امپراتوری عثمانی در پایان جنگ جهانی اول، دولت‌هایی که تأسیس شدن اصلا دولت‌های مصنوعی بودن، یعنی به شکل دولت‌سازی و ملت‌سازی به شکل طبیعی و تدریجی شکل نگرفتن. به همین دلیل اصلا هویت ملی هم شکل نگرفت. ولی من نمیخوام به تاریخ و گذشته بپردازم. فقط یک نکته بر بینندگانمون بگم که در تایید فرمایش ها، ما در خاورمیانه کشوری مثل عراق رو داریم که دارای مادر هست، یعنی خانم گرترود بل معروف هست به ام عراق یا مادر عراق یا گرترود مرزکش، کسی که این مرزهای خط مستقیم بین اردن، سوریه، عراق و
سوریه حاصل دسترنج خانم گرترود بل هست. عذرخواهی میکنم. خواهش میکنم. اما بیایم به دوران جدید، به ویژه پس از انقلاب اسلامی ایران. ما 8 سال جنگ ایران و عراق رو داشتیم که تهدید بزرگ یا رقیب بزرگ ایران صدام بود، اما پس از جنگ با حضور نیروهای فرامنطقه‌ای در منطقه، به ویژه پس از حمله عراق به کویت و همچنین ائتلاف به رهبری آمریکا برای بیرون راندن نیروهای عراقی از کویت در سال 1991، آمریکا حضور نظامی مستقیم در منطقه پیدا کرد و پایگاه‌های نظامی ایجاد کرد. دولت‌های عرب هم شورای همکاری خلیج فارس هستند، برای مقابله با ایران و عراق عمدتاً ایران تشکیل شده بود، اما در پشتیبانی از کویت یک گلوله هم شلیک نکردند و نیروهای سپر جزیره هم نتونستن کاری انجام بدن. بنابراین اونها هم به دلیل اینکه نیاز داشتن که یک قدرت بیگانه بتونه ازشون حمایت بکنه، عربستانیا oil for security، نفت در برابر امنیت رو دنبال کردن، و چون پایگاه مردمی هم ندارن و دولت‌های اقتدارگرا هستن، خواستن از قدرت‌های بزرگ به ویژه آمریکا، اونم پس از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی و پایان دوره دو قطبی و آغاز دوره تک قطبی به رهبری آمریکا، آمریکا حضور نظامی مستقیم در منطقه پیدا کرد. خب این تهدیدی بزرگ برای امنیت ملی ایران بود. ایران 8 سال با عراق درگیر بود، اما به آتش بس منجر شد، اما در طول چند هفته یا چند ماه دیگه جنگ 1991 به پایان رسید و ایران احساس تهدید بزرگی کرد. از اون موقع به بعد بنیان سیاست خارجی ایران دچار تغییری شد و استراتژی دفاعی امنیتی ایران بر پایه بازدارندگی deterrence و دفاع رو به جلو forward defense پایه‌ریزی شد. به این معنی و مفهوم که ایران برای اینکه بتونه از امنیت ملی خودش، از بقای خودش دفاع بکنه در برابر یک قدرت بزرگ مانند آمریکا، نیازمند این هست که بیرون از مرزهای ملی بتونه توان پاسخگویی داشته باشه. به همین دلیل ارتباطاتی که با گروه‌های گوناگون شیعی و غیر شیعی داشت، ایران رو به این سو برد که یک ائتلافی ایجاد بکنه در منطقه و بتونه بیرون از مرزهای خودش بازدارندگی ایجاد بکنه. یعنی هدف اصلی فورورد دیفنس یا دفاع رو به جلو این بود که ایران بتونه با استفاده از گروه‌های گوناگونی که متحدش شدن، جغرافیای پاسخ خودش رو گسترش بده. یکی از دلایل اصلی که اصلا صدام و قذافی در لیبی سرنگون شدن دلایل گوناگون هست، چون در روابط بین الملل ما هیچ وقت تک علتی نیستن پدیده ها، علل گوناگون داره، ولی یکی از علتاش این بود که اینها بیرون از مرزهای خودشون توان دفاع نداشتن و قدرت بازدارندگی نداشتن. بنابراین حالا اگر بخوایم بیایم به روزهای کنونی و آنچه که این روزها داره میذاره، خب حمله 7 اکتبر حماس یک تغییر بزرگ بود. اختلاف نظر وجود داشته مبنی بر اینکه آیا این اقدامی بود در هماهنگی با جمهوری اسلامی، اصلا جمهوری اسلامی طراحی کرده بود این حمله رو، یا یعنی اینکه نه، طراحی خود حماس بود و ایران در یک شرایطی شگفت زده شد و انتظارش رو نداشت، اما چاره‌ای هم نداشت جز اینکه از حماس بخواد حمایت بکنه در برابر اسرائیل. خب باور من شخصا این هست که اگر طراحی قرار بود که طراحی ایران باشه، قاعدتا این ضربه 7 اکتبر که قدرت بازدارندگی اسرائیل رو زیر سوال برد و سالها تلاش اسرائیل رو ناکام گذاشت، ضربه هولناکی هم بود، بهترین فرصت بود که دیگر گروه های جبهه مقاومت همزمان هنوز که اسرائیل خودش رو پیدا نکرده و در شک فرو رفته،
ضربه هایی بهش وارد بکنند و اجازه ندن خودش رو پیدا بکنه و یک در حقیقت یک جنگ چند جبهه‌ای چند لایه از چند جهت به اسرائیل وارد شمالی به راحتی قابل بسید. بله، یعنی اصلا بلافاصله حزب الله از جبهه شمال، حوثی ها از جبهه جنوب و حشد شعبی یا اسلامیک رزیستنس این عراق از جبهه شرقی همزمان با هم وارد بشن بدون اینکه ایران نیازی باشه که مستقیم ورود بکنه. خب این اتفاق نیفتاد، نه تنها اتفاق نیفتاد بلکه حسن نصرالله هم اومد گفت که ما شگفت زده شدیم و این یک تصمیم 100% فلسطینی بود. ایران هم اومد این رو گفت، دستگاه اطلاعاتی امریکا هم اومدن این رو تایید کردن. حالا بعضیا باورشون این هست که یک به تئوری توطئه‌ای باور دارن مبنی بر اینکه امریکایی‌ها آمدانه اومدن این رو اعلام کردن، چون اگر جور دیگه‌ای میگفتن ناچار بودن با ایران برخورد بکنن، بنابراین جنگ منطقه‌ای در میگرفت و امریکا نمیخواست. نه، من واقعیت‌های روی زمین به من نشون نمیده که این یک طراحی بود از سوی ایران. من این رو یک طراحی از سوی ایران نمی‌بینم، اما اقدامی که حماس انجام داد مزایای بسیار بزرگی برای ایران داشت. اولین مزیتش این بود که در حقیقت عادی سازی روابط اسرائیل و عربستان رو به شکل موقت متوقف کرد، اما به باور من در بلند مدت جلو عادی سازی روابط اسرائیل و عربستان رو نخواهد گرفت. و اسرائیلی ها دنبال این بودن که جنگ رو به درون ایران و به کنار مرزهای ایران بکشونند و امیدوار بودن که از درون جمهوری اسلامی رو به چالش بکشن، اما پس از 7 اکتبر در درون اسرائیل و در کنار مرزهای اسرائیل درگیر شدن و این نشون میده که چقدر به سر اختاپوس برسن با دقیقاً دست اختاپوس در درون قلمرو اونجا گیر کردن و این نشون میده که در حقیقت انتقال بحران به کنار مرزهای رقیب بسیار بسیار مؤثر هست و کارگر میفته که این کارگر افتاد. بنابراین به دلایل گوناگون ایران مزایای زیادی براش داشت آنچه که رخ داد، اما کنترل تنش و آنچه که پس از اون داره رخ میده ابعاد بحران رو گسترده تر کرده که اگر مایل باشید من میتونم حتما سناریوی احتمالی که در سناریوی برآمده از تحلیل حضرت عالی، آیا به سوی در واقع ما رو سوق میده به سوی تشدید تنش، یا اینکه خیر به هر روی اقتضاعات سیاست داخلی اسرائیل، اقتضاعات سیاست داخلی آمریکا، دشواری های ژئوپلیتیکی که در خاورمیانه آمریکا باش مواجه هست، دشواری هایی که ناشی از در واقع توانمند شدن گروه های غیر دولتی هست. من تعبیر پراکسی رو ترجیح میدم که از تعبیر گروه های غیر دولتی استفاده بکنم تا گروه های پراکسی، چون واقعیت هم این است که پراکسی به این معنا که یک مرکز فرماندهی وجود داشته باشه وجود نداره. یعنی این گونه نیست که در تهران یک دکمه وجود داشته باشه و بر روی اون زده بشه و مثلا نجبا یا کتایب حزب الله مثلا در عراق یا سوریه دست به عملیات بزنن. با توجه به توانمند شدن گروه های غیر دولتی در خاورمیانه و جمعی عوامل، فکر میکنید که به سمت آتش بس بریم در جنگ غزه یا خیر؟ و اینکه با فرض اینکه به سمت آتش بس بریم، اون پیشنویسی که با وساطت قطر و مصر ظاهرا آماده شده، اختلافاتی وجود داره، حماس خواهان همه در برابر همه هست، یعنی همه گروگان های باقی مونده 7 اکتبر در برابر همه 6000 زندانی در فلسطین در زندان‌های اسرائیل، اسرائیل ظاهراً مایل نیست که همه ی زندانیان رو آزاد بکنه. حماس در روزهای آخر، یعنی همین یک دو روز اخیر گفته میشه متقاعد شده که بخشی از گروگان‌ها نگه داره در مقابل بخشی از زندانیان که اونها نگه خواهند داشت.
آیا با فرض اینکه به سمت آتش بس در جبهه غزه بریم جنگ متوقف میشه یا فرصتی برای اسرائیل فراهم میکنید که ابعاد جنگ رو گسترش بده به ویژه به سمت جبهه شمالی، یعنی به سمت لبنان؟ من خاورمیانه رو تا این اندازه پرتنش و پرالتهاب ندیدم یا کمتر رخ داده که خاورمیانه تا مرز و آستانه یک جنگ بزرگ به این شکل بخواد پیش بره. به هر حال شرایط پرتنشی هست، احتمال هر حادثه‌ای وجود داره و آنچه که نگران کننده هست میتونه میسپرسپشن یا ادراک اشتباه، سوء برداشت به یک جنگ تمام عیار منجر بشه. آنچه که نقطه امیدواری بوده تا حالا و الان همچنان هست این هست که نه ایران نه دولت بایدن هیچ کدومشون تمایل به گسترش درگیری و جنگ منطقه‌ای ندارند. یعنی اگر دولت بایدن انگیزه‌ای برای راه اندازی جنگ و گسترش جنگ داشته باشه، ایران به نظر من نمیتونه مانع یک چنین جنگ منطقه‌ای بشه. ولی یک تضاد منافع میان دولت بایدن و دولت نتانیاهو وجود داره. دولت نتانیاهو به باور من سخت دنبال این هست که پای امریکا و ایران رو به جنگ باز بکنه و خودش رو به شکلی نجات بده. اصلا دولت نتانیاهو که الان آینده‌ای دیگه نمیشه خیلی براش متصور بود برای شخص نتانیاهو، به همین جهت من اختلاف بین منافع اسرائیل و دولت نتانیاهو هم تفاوت قائل میشم. خیلی به سود اسرائیل نیست اما به سود دولت نتانیاهو هست که بخواد نتانیاهو یا دولت بله که جنگ ادامه پیدا بکنه و به این شکل هم ایران آسیب ببینه و هم امریکا تو این تله بیفته. جمهوری خواهان هم به شدت تو این راه گام برداشتن، به ویژه جنگ طلب های جمهوری خواه مانند تام کاتن بیش از حد من میبینم بر تبل جنگ میکوبند تا با این مضمون که هم برای مسائل سیاسی داخلی امریکا، مصرف داخلی در آستانه انتخابات ریاست جمهوری علیه بایدن موضع بگیرن و بایدن رو متهم بکنن به ضعف و بی‌عرضگی و از طرف به ویژه لینسی گراهام که توی بله دیدیم در این روز دقیقا لینسی گراهام که مدام میگه بام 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 مثل پومپئو. بنابراین چه لینزی گراهام چه تام کاتن زیادند، حتی رئیس مجلس نمایندگان، همشون خواهان اقدام سخت در علیه ایران هستند. اما خوشبختانه تا حالا دولت بایدن در این تله گرفتار نشده. یک بخشیش برمیگرده به این که امریکا استراتژیش رو به طور کلی و کلان تغییر داده. امریکا استراتژی کلانش دیگه در این هست که در منطقه خاورمیانه حاضر نیست پول و خون بده. یعنی پول امریکایی و خون امریکایی رو نمیخواد در خاورمیانه صرف بکنه، بلکه ترجیح میده که یک اقتصاد خودش رو از درون تقویت بکنه و دوم به اولویت‌های مهمتری بپردازه که چین و روسیه باشن. اون استراتژی پی وی تو ایژیا که از زمان اوباما مطرح شد به سمت آسیا پاسیفیک رفتن. آقای دکتر بذارید یک سوال همینجا بپرسم. این که آمریکایی که بیش از 10 سال از زمان اوباما داره تلاش میکنه بر مبنای دکترین پی وی تو ایژیا چرخش به سمت آسیا پاسیفیک خاورمیانه رها بکنه، یعنی 3 تا رئیس جمهور عوض شده، اوباما عراق رو تخلیه کرده، بعد حالا مسئله داعش پیش اومده به صورت خیلی کمتری مجبور شده تحت عنوان ائتلاف بین المللی علیه داعش برگرده، ترامپ روی کرده انزوا طلبانه اساسا در پیش گرفته که ناتو مسئله من نیست، اروپایی ها باید پولش رو بدن، یعنی بیشتر سیاست خارجی ترامپ رو علارغم برخی استثناها در کلیت زید دکترین انزوا طلبانه شاید بشه تبیین کرد یا توضیح داد. و آقای بایدن که اساسا در اون اوپدی که سال 2022 اگر خاطرتون باشه در آستانه سفرش به خاورمیانه نوشت، اینگونه آغاز کرد سرمقاله رو که من در حالی به خاورمیانه میروم که هیچ نیروی هیچ سرباز در حال مأموریتی ما در خاورمیانه نداریم. تلاش میکنه، انقدر تلاش کرده آمریکا در این سالها برای
این که از خاورمیانه دور بیسته، در این سالهای آخر مفهومی تحت عنوان خاورمیانه پسا آمریکایی، پست امریکن میدل ایست در واقع داشت مطرح میشد. علارغم همه این تلاش ها، اگر اسرائیل موفق بشه که آمریکا رو نگه داره، درگیر بکنه در خاورمیانه، سود این مطلب به چینی ها و روس ها هم میرسه بهتر، یعنی به ویژه چینی ها که در واقع این استراتژی یا دکترین پیویت و اژه به نوعی یادآور دکترین جورج کنان در محاصره اتحاد شوروی هست. بله. یعنی چینی ها، آمریکایی ها میروند به سمت محاصره چین از تنگه از مالاکا تا دریای زرد، دریای جنوبی. چینی ها و روس ها چگونه رفتار میکنند در جنگ خاورمیانه؟ دست کم روس ها سود بردن به حاشیه رونده شدن جنگ اوکراین، پیروزی هایی که به دست آوردن در این زمان. پیر به باور من تا امروز پیروز اصلی در جنگ 7 اکتبر روسیه و ایران بودند، اما برای ایران در دراز مدت معلوم نیست، اگر نتونه خوب مدیریت بکنه میتونه این پیروزی به شکست هم منجر بشه یا یک وضعیت بینابین پیش بیاد، اما قطعا روسیه پیروز اصلی بوده در جنگ کنونی خاورمیانه در غزه. هم تمرکز امریکا رو از اوکراین کم کرده، هم امریکا دچار یک تناقض‌گویی شده در حالی که اشک می‌ریخت برای کشته شدن اوکراینی ها، اما در برابر نسل کشی و قتل عام مردم غزه نه تنها اشکی نریخته بلکه آشکارا از اسرائیل حمایت کرده، اسلحه میده، اصلا بخشی از مشکل هست نه راه حل. چینی ها مایل نیستن که در غرب و آسیا تنش و جنگ و درگیری باشه، به خاطر اینکه پروژه One Belt One Road Initiative به مشکل میخوره و چینی ها دنبال این هستن که در غرب و آسیا از به جای های پالیتیکس که سکیوریتی تمرکز باشه، رو لو پالیتیکس اقتصاد تمرکز دارن، یعنی از طریق همگرایی و گسترش روابط اقتصادی بتونه پای خودش رو در منطقه مستحکم بکنه. اما امریکایی ها به دو دلیل از خاورمیانه نرفتن و هرگز نخواهند رفت، از نظر نظامی منظورم هست، نیروهای نظامی خودشون رو بیرون نخواهند برد. یک، برای مهار چین، چون چین بزرگترین خریدار نفت در از این منطقه است و برای مهار چین امریکا نیاز داره که در منطقه باشه، و دوم تأمین امنیت اسرائیل. به این دو دلیل بزرگ امریکا هرگز از خاورمیانه نخواهد رفت. اما کاهش نیروهای نظامی امریکا چیزیست که اتفاق افتاده و امریکایی‌ها دنبال سیاستی که دنبال کردن استراتژی باک پاسینگ یا احاله مسئولیت بود، مبنی بر این که هزینه ها رو کم بکنن و مسئولیت امنیت رو به هم متحدینشون واگذار بکنن و اسرائیل بشه رهبر این ائتلاف برای اینکه سازوکارهای امنیتی جدیدی شکل بگیره. اما حمله 7 اکتبر این رو به هم زد، یعنی امریکایی‌ها متوجه شدن که اسرائیل نه تنها نمیتونه رهبری این ائتلاف امنیت سازی مطلوب امریکا رو به عهده بگیره، بلکه از توان تأمین امنیت خودش هم برخوردار نیست و حالا امریکایی‌ها برگشتند، هرچند چند هزار نیرو اضافه کردن، اما به نظر میاد که امریکایی‌ها الان در سر یک دوراهی هستن که کامل این استراتژی رو برگردونن، مجدداً حضور نظامیشون رو گسترش بدن، یا یعنی اینکه نه، این موقت باشه و امیدوار باشن که جنگ غزه رو بتونن حل بکنن و مجدداً همون سیاست کلانشون که احاله مسئولیت هست رو بخوان دنبال بکنن. این هنوز در تردید هست، ولی این به سود ایران نیست که بخواد امریکا حضور نظامی خودش رو گسترش بده. قطعاً به سود ایران هست که حضور نظامی امریکا در منطقه کم بشه تا جا و فضا برای بازیگری ایران بیشتر بشه. و از طرف دیگه ما در دوران گذار در نظم بین المللی به سر میبریم. این دوران گذار فرصت‌های زیادی رو برای بازیگرانی مانند ایران، عربستان، ترکیه فراهم کرده و امریکایی‌ها از
این که بخواد ایران نقش پررنگتری داشته باشه نگران هستن. و در مورد جنگ آینده هم عرض کردم، به باور من خیلی امید، یعنی پیش بینی نمی کنم که جنگ منطقه‌ای بزرگی رخ بده. دلیل اصلیش یک، قدرت بازدارندگی نسبی ایران، دو، عدم تمایل امریکا به راه اندازی جنگ. اما آنچه که در این ماه‌های اخیر دیدیم یک مسئله دیگر رو هم فاش کرد، و اون این که با وجود این که بازدارندگی و دفاع رو به جلو که ایران دنبال کرده کمک کرده در و قدرت بازدارندگی نسبی برای ایران ایجاد کرده، نشون داد که این کافی نیست و به باور من ایران از یک قدرت بازدارندگی نهایی خودش رو محروم کرده و برای اینکه بخواد جلوگیری بکنه از جنگ و با خیالش راحت باشه که جنگی رخ نخواهد داد، به باور من نیاز به بازدارندگی هسته‌ای داره که تا حالا دنبالش نرفت. آقای دکتر دادینی، برخی از ناظران مسائل بین الملل و امنیت بین الملل یک گزاره‌ای رو مطرح میکنن در یک دو هفته اخیر به ویژه بعد از حمله به T-22، و اون هم این است که آمریکا رفتارش، هم آمریکایی ها هم بریتانیایی ها، یکی دو هفته قبل از T-22 مثلا یمن رو داشتن مثلا شخ می زدند، به ایران که می رسند دست به عصا می شوند، در قبال ایران دست گشوده ای ندارند، آسوده و با فراغ بال در واقع رفتار نمی کنند. و این احتمال مطرح میشه که شاید ایران اون سطحی از بازدارندگی که مد نظر شما هست، یعنی بازدارندگی هسته‌ای نوکلیر دیترنس، یا به اون دست پیدا کرده، یا امروز ترامپ هم گفته که ایران کمتر از 60 روز فاصله داره تا ساخت بمب هسته‌ای، یا اینکه آنچنان در واقع ترشولد رو یا رد کرده یا زمان گریز رو در واقع بریک آوت تایم به حد اقلش رسیده، که به نظر میرسه غربی ها این رو پذیرفتن که ایران هرگاه بخواهد میتواند بسازد، ولی در شرایط صلح نمیخواهد بسازد. اما اگر جنگ راه بیفتد، یعنی توالی گزاره ها این گونه است، ایران میتواند بسازد، اراده ساخت رو در شرایط صلح ندارد، اراده ساخت رو در شرایطی که جنگی به ایران تحمیل بشه خواهد داشت. و اگر ما جنگی رو به ایران تحمیل بکنیم که نتوانیم در اون بریک آوت تایم، در اون زمان گریزی که الان به حداقل خودش رسیده، این تأسیسات رو از بین ببریم، که به نظر میرسه بسیار کار دشواری هست، بمب‌های ضد بتن میخواد، بمب‌های ضد سنگری میخواد، که تأسیساتی که در عمق فیلمسل 70 متری 80 متری زمین قرار گرفتن رو بتونه از بین ببره. بنابراین به صلاح نیست که به سمت جنگی بریم که در این شرایط جنگی ایران بتونه مشروعیت لازم برای اقدام خودش برای ساخت بمب رو به دست بیاره. راجع به این تحلیل نظر شما چیست؟ چون من روی بازدارندگی هسته‌ای خیلی پژوهش کردم، به ویژه راهبرد هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران به راهبرد بازدارندگی هسته‌ای نهفته است، latent nuclear deterrence. بازدارندگی هسته‌ای نهفته به این معنی و مفهوم هست که شما از توانایی ساخت سلاح اتمی برخوردار هستید، مواد هسته‌ای شکافت پذیر کافی برای ساخت بمب دارید، دانشمندش رو دارید، تجهیزاتش رو دارید، نقشه ساخت بمب رو دارید، امکانات و تأسیسات صنعتی برای اینکه به این سمت بخواید برید رو دارید، بنابراین همه چیز فراهم هست، ولی شما اینها رو سرهم نکردید، بمبی نساختید. و این خلاف پیمان NPT نیست، یعنی Nuclear Non-Proliferation Treaty نیست، کردنش فقط مونده، یعنی بله، توان بله. اسمبل نمی کنید. بله، با قول نیویورک تایمز یک پیچ گوشتی باقی مونده تا بخواید شما
بمب رو بسازید، ولی همونجا متوقف میشید، جلوتر نمیرید، پیمان NPT رو نقض نمی کنید، تعهداتتون رو در پیمان NPT نقض نمی کنید و کاملا هم در چارچوب مقررات بین المللی ایران این حق رو داره که تا 100% غنی‌سازی هم انجام بده. آنچه که NPT شما رو منع میکنه ساخت سلاح هست. بنابراین خب این بازدارندگی هسته‌ای نهفته کشورهایی که دارای های لیتنسی یا نهفتگی بالا هستند، یعنی در مدت زمان کوتاهی میتونن سلاح اتمی بسازند، در یک شرایط خاصی از حمله نظامی تمام عیار رقیب یا دشمن جلوگیری میکنه. و مهمترین دلیلی که اکنون امریکا از حمله نظامی به ایران خودداری میکنه دقیقا همین هست، یعنی بازدارندگی هسته‌ای نهفته در حال حاضر یا تا به حال کارگر افتاده، کار میکنه. اما به باور من در برابر اسرائیل خیلی اطمینانی نیست و ممکنه شکست بخوره و به جنگ منجر بشه. بنیان بازدارندگی هسته‌ای نهفته این هست که شما تهدید میکنید، اگر شما به من حمله بکنید من بمب رو میرم میسازم، و اون موقع مشروعیت هم خواهد داشت و جهان نمیتونه ایران رو ملامت بکنه که چرا به سمت ساخت سلاح اتمی حرکت کرده. بنابراین بقای من در خطر هست، مورد حمله نظامی تمام عیار قرار گرفتم، پس میرم میسازم. اما اگر مورد حمله نظامی تمام عیار قرار نگیرم، در آستانه باقی خواهم ماند، یک قدرت هسته‌ای در آستانه هستم، نیوکلیر threshold state هستم. بنابراین من در breakout capacity یا ظرفیت گریز من یک هفته هست، یا به قول معاون وزیر دفاع و رئیس CIA هر دوتاشون تایید کردن که 12 روز breakout capacity ایران هست، یعنی اگر تصمیم سیاسی ایران بگیره که سلاح اتمی بسازه در مدت 12 روز و اکنون کمتر از 12 روز میتونه مواد هسته‌ای شکافت پذیر برای ساخت یک سلاح اتمی خام تولید بکنه. اما خود ساخت سلاح طولانی تر خواهد بود و تبدیل کردن اون به کلاهک اتمی هم یک دوره زمانی طولانی تر رو خواهد داشت. بنابراین بازدارندگی هسته‌ای نهفته در برابر امریکا تا به حال کارگر افتاده و تونسته جلو جنگ رو بگیره، چون امریکا میدونه که اگر به ایران حمله بکنه به احتمال قریب به یقین ایران به سمت ساخت سلاح هسته‌ای گام برخواهد داشت، و این دقیقا چیزیست که امریکا نمیخواد اتفاق بیفته. آقای دکتر داریم، با فرض اینکه با این مفروضاتی که گفته شد ایران به بازدارندگی هسته‌ای نهفته رسیده، یک قدرت هسته‌ای در آستانه هست، در واقع نوکلیر threshold استیت هست، و آمریکا امکان حمله به ایران رو با این شرایط نداره، یا امکان آغاز یک جنگ تمام عیار به معنای کنوانسیونل و کلاسیک کلمه، یک جنگ متعارف رو نداره. بسر دیگه ما مقاله بسیار مهم آقای ویلیام برنز رو داشتیم. ویلیام برنز برخلاف پومپئو که در واقع از سازمان جاسوسی آمریکا آمد به وزارت خارجه، دیپلماتی هست که رفته به سازمان مرکزی اطلاعات آمریکا، به سیا، و ذهنیت دیپلماتیک هم داره، ذهنیت فهم روابط بین الملل داره. آقای ویلیام برنز برگشته به اون موضعی که و اون ذهنیت که موجب امضای برجام با ایران شد، یعنی تعامل با ایران. آقای ویلیام برنز میگه که ما راهی جز این که با ایران به هر صورت کار بکنیم، کنار بیان، یک تعاملی با ایران در این منطقه داشته باشیم، راهی جز این نداریم. خب پس اگر به ایران نمیتوانیم حمله بکنیم، ناچار از تعامل با ایران هم هستیم، این چه آینده‌ای، چه چشم‌اندازی از روابط ایران و آمریکا رو ترسیم میکنه؟ سیال هست، الزامی نیست یا اطمینانی نیست که این نگاهی که آقای برنز داره مطرح میکنه اگر در 9 ماه آینده پس از انتخابات نوامبر یک رئیس جمهور جمهوری خواه مثل ترامپ بیاد، آیا همین نگاه رو خواهد داشت یا نه، و اون موقع هر احتمالی وجود داره. درسته که دولت ها
عموما عقلانی رفتار میکنن، یعنی به زیان خودشون رفتار نمیکنن. و درست هست که تا به حال قدرت بازدارندگی متعارف ایران و استراتژی بازدارندگی و دفاع رو به جلو ایران جلو جنگ رو با امریکا گرفته، اما این هر لحظه ممکنه فرو بپاشه یا این بازدارندگی هسته نهفته شکست بخوره. یعنی اگر امریکا، چون هزینش بسیار برای امریکا بالاست، جنگ با ایران بسیار بسیار پر هزینه است برای امریکا، اما اگر یک رئیس جمهوری باشه که بگه من همه هزینه رو به جان میخرم، امریکا رو هزینه سنگینی به امریکا تحمیل میکنم ولی جنگ رو را میندازم، اون موقع جنگ اتفاق خواهد افتاد. و برای جلوگیری از این هست که من باورم این هست که بازدارندگی متعارف کافی نیست و اون موقع دیگه اگر جنگ هم اتفاق بیفته ایران به سمت ساخت سلاح خواهد رفت، اما به باور من در قبل از اون باید چاره جویی کرد. بنابراین اون چی که آیه برنز داره میگه یک رویکرد عقلانی همراه با استراتژی رسترینت یا خیشتنداری امریکا هست که میخواد هزینه ها رو کم بکنه، پیوت تو ایشیا داشته باشه. خب در این مقاله آیه برنز میگه که ما بودجه‌ای که بابت به کارگیری نیروهای اطلاعاتی و جاسوس چینی زبان به کار گرفتیم دو برابر شده، چون تمرکز ما بر چین هست. از ابزارهای گفتم یادآور استراتژی محاصره و مهار جورج کنان در مورد شوروی هست این استراتژی، یعنی اون در ریگان دکترین ریگان در برابر شوروی رو حالا به گونه دیگه‌ای در برابر چین داره دنبال میکنه و همون رویکرد رو هم در برابر ایران هم داره دنبال میکنه. بنابراین اطمینانی نیست که این سیاستی که آیه برنز داره میگه این در بلند مدت هم بخواد همین باشه. البته امریکایی‌ها استراتژی‌های کلانشون تغییر نمی‌کنه با تغییر دولت، با تغییر وضعیت و شرایط تغییر می‌کنه. به همین خاطر ما از پس از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی امریکا به عنوان هژمون و رهبر جهان تک قطبی به دنبال نظم نوین خاورمیانه رفت و به گفته آیه وسلی کلارک جورج بوش پسر قصد داشت که در مدت 5 سال 7 دولت رو در خاورمیانه عوض بکنه، شخم بزنه خاورمیانه رو تا خاورمیانه هم راستا بشه با منافع امریکا. اما پس از اون که سپاه قدس نقش بسیار خیره کننده ای داشت در عراق، باعث شد که امریکا در باتلاق عراق گیر بکنه و بعد دیگه به سوی رژیم چینج در دیگر کشورها نره، هرچند به باور من در موارد دیگه هم موفق شده. اما پس از اینکه اصلا دلیل جنگ افغانستان عراق مهمترین دلیلی بود که امریکا دیگه افول کرد و با دوره تک قطبی به پایان رسید و با خروج امریکا از عراق در حقیقت ما کم کم شاهد دوران گذار در نظم بین الملل هستیم که امروز شاهد تغییر و تحولات سریع اون هست. خب با تمام این اوصاف اگر برگردیم به میز دیپلماسی بین ایران و غرب، به طور مشخص ایالات متحده آمریکا، اون چه که پر واضح هست این است که تا زمانی که بحران خاورمیانه تمام نشده، یعنی جنگ غزه و شرایط تنش در کانونهای بحران عراق، سوریه، یمن ادامه داره، در واقع گزینه‌ای برای دیپلماسی بین ایران و آمریکا، دیپلماسی فعال بین دور جدیدی از دیپلماسی فعال بین ایران و آمریکا به نظر میرسه که روی میز قرار نخواهد داشت. اما تجربه شکست برجام و تلاش یک دوره‌ای دولت بایدن با دولت آقای روحانی و دولت آقای رئیسی با میانجیگری اروپایی‌ها ایران و آمریکا رو در نقطه دیگری قرار داد نسبت به سال 2015. و سفتگر بندهای غروب هم فرا رسیده. در بسیاری از حوزه ها ما در واقع فصول سانست رو داریم، فصول
در واقع غروب رو شاهد هستیم. چقدر فکر میکنید که در پس تحولاتی که الان در خاورمیانه باشون مواجه هستیم، یعنی در پس این تنش ها یا در فردای این تنش ها، ما یک دور جدیدی از دیپلماسی فعال بین ایران و آمریکا رو شاهد باشیم؟ به هر روی هر دو قدرت، یک قدرت سوپر پاور، یک قدرت جهانی و یک قدرت منطقه‌ای، جنبندی نسبت به هم دارن، جنبندی دارن که اینها رو از جنگ دور نگه می‌داره، تنش مدیریت شده یا کنترل شده رو پیش می‌بره. چقدر این احتمال یا این سناریو احتمالی رو می‌دید که یک دور جدیدی از دیپلماسی رو بین دو کشور شاهد باشه؟ درهای دیپلماسی میان ایران و امریکا امروز عملا بسته است. برجام یک فرصت طلایی بود برای ایران و امریکا که این دیوار بلند بی‌اعتمادی فرو بریزه. امریکایی‌ها نگاهشون این بود که برجام یک آتش بسه. پس از این آتش بس ما میریم برای برجام دو، برجام سه، ایران رو خلع سلاح میکنیم و اونچه که میخوایم به ایران میگیم، یا ایران یا باید سقوط بکنه یا اونچه که ما میگیم رو انجام بده. بنابراین برجام یک یک آتش بس بود از نگاه اونها و در حقیقت آغازی برای استحاله نظام از درون و تغییر ایران از درون، که با تغییر رهبری هم اصلا ایران از درون تغییر بکنه. اما ترامپ همین برنامه استراتژیک امریکا رو برهم زد با خروج یک جانبه از برجام و به اهداف اعلامی هم نرسید، به هیچ کدوم از اهداف اعلامی نرسید. بنابراین در دولت بایدن هم امکان این که بخواد برگرده به برجام 2015 رو نداشت. دنبال این بود که بایدن همون اهداف قبلی رو محقق کنه، برجام دو و سه رو بخواد محقق بکنه، که ایران زیر بار دیگه نمیرفت، امکان پذیر نبود، چون برجام یک توافق امنیتی بود. ولی ما در برابر این توافق امنیتی پذیرفتیم که یک منافع اقتصادی به دست بیاریم. یعنی ما ظرفیت گریزمون که 3 ماه بود گفتیم بیشتر بشه 1 سال، یعنی اگر ایران بخواد سلاح اتمی بسازه 1 سال طول بکشه. این امتیاز بزرگ رو دادیم، در برابرش لغو تحریم به دست بیاریم. خب تحریم، لغو تحریم اتفاق نیفتاد و هیچ دستاوردی برای ما نداشت، اما اون محقق شد و تا زمانی که ایران بخواد برگرده زمان زیادی هم طول کشید. و دولت بایدن میتونست در روز اولی که اومد 20 ژانویه 2021 با یک امضا حداقل اونچه که بخش زیادی از تحریم‌های با اکزیکیتیو اوردر، با یک فرمان اجرایی اون تحریم‌ها رو برداره، اما این کار رو نکرد، چون که دنبال این بود که برجام دو رو به ایران تحمیل بکنه. بنابراین یک روابط ایران و امریکا یک ضربه‌ای خورده که به آسانی دیگه به قبل از برجام بر نمی‌گرده. این دیوار بلند بی‌اعتمادی بلندتر شد به گونه‌ای که به آسانی دیگه نمیشه یک شکافی ایجاد کرد که بخواد دیپلماسی از سر گرفته بشه، مگر اینکه ایران مشکل امنیتیش رو حل بکنه و پس از دستیابی به سلاح اتمی اون موقع وارد یک روند تعامل و گفتگو با امریکا بشه، که در اون زمان به نظر من بسیار استقبال هم خواهد کرد. اما آیا اینکه ایران به این سمت خواهد رفت یا نه همچنان در حاله از ابهام هست. بنابراین من درهای دیپلماسی رو تا اندازه زیادی بسته میبینم، اما جمهوری اسلامی این فهم رو داره که روابط با امریکا نباید به تنش کنترل نشده تبدیل بشه، باید کنترل تنش بشه. آقای دکتر، برخی از ناظران بر این باور هستند که ایران از کم و بیش از زمان قطعنامه های شورای امنیت، یعنی از اواخر دهه 80 و اوایل دهه 90، دور دوم ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد، به واسطه پروژه هسته‌ای اساساً پارادایم توسعه رو مجبور شده کنار بگذاره و رفتار سیاست خارجیش رو نه در پارادایم توسعه بلکه در پارادایم امنیت تعریف بکنه، و این باعث در واقع
عقب افتادن یا بیرون ماندن از کاروان توسعه در ایران شد. من صدای شما رو ندارم، صداتون قطع شد. صدای شما برای من قطع شده. فکر می‌کنم الان قطع شد. بله بله. صداتون رو دارم. بسیار. دوربینتون یک بار. بله، اوکی شد. به هر حال اقتصاد ایران کوچکتر شد نسبت به پیش از 10 سال پیش. اقتصاد ایران در سال 1400 از اقتصاد ایران در سال 1190 کوچکتر بوده. راه بازگشت به پارادایم توسعه رو شما در این میبینید که ایران اون های دیترنس رو، اون بازدارندگی سطح بالا رو به دست بیاره و بعد بتونه با خیال راحت از پارادایم امنیت خارج بشه، یا تصور یا راهکار بدیلی هم دارید غیر از ساخت بمب هسته‌ای؟ توسعه ایران گروگان مسائل امنیتی شده، یعنی اصلا گره زدن این دوتا با هم باعث شده که ایران هم از بازدارندگی نهایی باز بمونه به دلایل گوناگون و هم به توسعه نرسه. یک بخش عمده ای هم از عدم توسعه ایران از نظر اقتصادی به باور من ربطی به داستان هسته‌ای و تحریم نداره، بخش عمده‌ایش به ناکارآمدی و فساد در درون جمهوری اسلامی ربط داره. اگر دولتی که سر کار هست به آنچه که در حتی قوانینی که تصویب شده پایبند باشه و راهکار گره نزنه همه چیز رو به مسائل امنیتی یا هسته‌ای، وضعیت ایران امروز خیلی بهتر بود و بهتر میتونست در برابر حتی فشار تحریم ها مقاومت بکنه. اما به باور من تا زمانی که معضل امنیت وجود داره ایران نمیتونه به توسعه اقتصادی که مد نظر هست برسه، ولی یک راهکار میانه‌ای که میتونه دنبال بکنه این هست که همزمان با اینکه تلاش میکنه لغو تحریم رو به دست بیاره، که من دیگه چشم انداز روشنی نمیبینم که لغو تحریم به دست خواهد اومد، در پی کم اثر کردن تحریم ها بر بیاد و اون اقتصاد مقاومتی که عنوان کرده رو دنبال بکنه، اما به شکل فراگیر و گسترده، چه از طریق گسترش صادرات غیر نفتی، ارتباط با همسایه ها. کارهای خوبی هم انجام شده، اما به باور من اصلا توسعه اقتصادی ایران گروگان مسائل امنیتش هست و تا مسئله امنیت حل نشه نمیتونه به اون توسعه اقتصادی مد نظر دست پیدا بکنه. بسیار خب، این های سپاسگزارم از شما که امروز با برنامه ما صفحه وسط همراه بودید. آقای دکتر علی اکبر دارینی در تهران، پژوهشگر مطالعات خاورمیانه و کارشناس شبکه تلویزیونی الجزیره، و همینطور از شما بینندگان محترمی که در یک ساعت اخیر با من پیمان عارف و برنامه خودتون صفحه وسط همراه بودید. معرفی کانال یوتیوبی رسانه آلترناتیو به بینندگان بیشتری کمک خواهد کرد تا در شرایطی که رسانه های جریان اصلی که به زبان فارسی برنامه پخش میکنند در واقع تولید محتوای یک سویه‌ای رو در واقع برای مخاطب ایرانی دنبال می‌کنند و از استانداردهای حرفه‌ای روزنامه‌نگاری به نظر می‌رسه که فرسنگ‌ها فاصله گرفتن به دلیل وابستگیشون به دولت‌های خارجی، معرفی کانال رسانه آلترناتیو کمک می‌کنه که مخاطبین بیشتری دسترسی به محتوای مستقل تولید شده در این کانال داشته باشند. متشکرم که با لایک و کامنت باعث میشید که این کانال بیشتر دیده بشه. و تا برآمدن آفتاب و تابشان بر فلات ایران، بدرود.